شاید شما هم شنیده باشید اخیراً مطالبی عنوان میشه که در سودان شکست خورده، ایران در فلسطین شکست خورده، ایران در یمن شکست خورده، کلاً هر جا ایران رفته شکست خورده، یا صحبت‌هایی مطرح میکنن که الان آتش بس در فلسطین اتفاق افتاده بین غزه نیروهای مقاومت و اسرائیل، و اونجا الان اسرائیل داره این آتش بس رو نقض میکنه، بس محور مقاومت اگر جواب نمیده چون ضعیف شده داره از بین میره و مطالب و حجمی سنگینی علیه محور مقاومت به راه افتاده که خلاصه اونها همش همینه: ایران شکست خورده. در این تحلیل میخوایم با هم بررسی کنیم ببینیم آیا واقعا چنین چیزی وجود داره و محور مقاومت ضعیف شده یا نه. سناریوی داستانی پشت سر این ماجرا هست که اون رسانه‌های خاص که اون لیدرهای رسانه‌ای که این موضوع شکست رو مطرح میکنن نمیخوان اون سناریو دیده بشه. پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و اگر دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو به دوستانتون معرفی کنید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز. میلاد رضایی هستم و اینجا کانال شهر خورشیده. خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. موضوع تحلیل امروز ما بررسی اوضاع محور مقاومت در این چند وقت اخیره، خصوصا بعد از آتش‌بسی که بین حماس و اسرائیل برقرار شده. شما اگر فضای کلی رسانه‌ها رو نگاه کنید، خصوصا رسانه‌های فارسی زبان و کانال‌های تلگرامی ایتا که حالا در بخش غیر رسمی ایران فعالیت میکنه، یعنی مربوط به ارگان‌ها و سازمان‌ها نیستن، حتی اگر اسمش مثلا سپاه فلان باشه، چیز فلان باشه، اینها اکثرا شخصی هستن. اینها شروع کردن مطالبی رو بیان میکنن، البته لیدرهای رسانه‌ای خاص اینها رو میگن طبق معمول، طبق اون اتفاقی که همیشه در فضای مجازی ما میفته. ادمین های کانال ها با هم دیگه رقابت میکنه که این خبر اون چرت و پرتی که اون طرف لیدر گفته این زودتر پخش کنه، چون ذات اکثر اینها کپی کردن هست. سعی میکنن سریع اخبار کپی کنن که به قول خودشون جز اولین نفرات باشن و دیگه اون گند کپی کاریشون در نیاد زیاد، حداقل مخاطبای کمتری بفهمن اینا کپی میکنن و اون خبر پخش میشه و میشه روایت اول. حالا بعدش هر چقدر شما میخوای به اینو درست کنی، چون روایت اول خبر پخش شده دیگه به این راحتی نیست، تو ذهن مخاطب نشسته و این خیانتی است که این آقایون دارن میکنن به اسم کمک به فضای مجازی و آتش به اختیار از این حرفا که بخش زیادی از اینها دارن ضربه میزنن به مخاطبان خودشون و باید حتما اون دنیا حداقل پاسخگو باشن. اینجا که فعلا کسی به کسی نیست. اما پشت پرده ماجرا چیه؟ ببینید دوستان عزیزانی که حالا همسن و سال من هستن، قدیمی تر هستن، میدونن از سال 2001 که آمریکا حالا به عراق هم افغانستان حمله کرد و بعد به عراق وارد شد، این چیزا بحث نابودی و حکومت ایران، از بین رفتن ایران، حمله به ایران مطرح بود. هر چیزی هم رهبری میومد بیان میکرد، حالا همه اون موقع اصلا رسانه به این حالت نبود، روزنامه‌های زنجیره‌ای میمدن باز مردم میترسوندن که آقا کار تمام و ایران باید تسلیم بشه و این رفت جلو. رسیدیم به زمانی که جنگ 33 روزه اتفاق افتاد که اونجا اوج بمباران رسانه‌ای در داخل ایران بود که آقا کار تمام و باید تسلیم بشیم. حزب الله که پیروز شد اومدن گفتن نه این نقشه اسرائیل بوده، میخواد خطر مثلا آمریکا رو مقاومت رو نشون بده یا حزب الله رو نشون بده که بعد به ایران حمله کنن. رسیدیم به زمانی که داعش به وجود اومد. اون فضا رو نمیدونم دوستان یادشونه یا نه، خصوصا 3 سال اول جهنم بود. ما در دوره‌ای بودیم که تازه حسن روحانی هم اومده سر کار و این بحث برجام مطرح بود، اینا بحث مذاکره می‌کردن. یک فضایی به شدت سمی ما داشتیم. اونور بچه‌ها داشتن تلاش می‌کردن، داعش عقب زده بودن تا حدی، ولی خب چون مقاومت داشت شکل می‌گرفت، ساختارش شکل گرفته بود، حجمه بسیار زیادی علیهش بود، میگفتن مدافعین اسد و این چیزا. اونجا مقاومت تا حد زیادی پیروز شد، داعش عقب زد، داشت نابود میکرد تروریستای سوریه که همین آقای حسن روحانی و جواد ظریف رفتن با ترکیه قرارداد آستانه امضا کردن که این تروریستا از سوریه اخراج نشن و نابود نشن، وارد ترکیه نشن، در ادلب بمونن. این خیانت بزرگ رو کردن. شهید سلیمانی به شدت عصبانی شده بود. همونجا زمزمه های مطرح شد که ایشون باید شهید بشن، چون اگر بمونن این کارها تموم میشه. یعنی قشنگ اعلام میشد، کد میدادن که آقا ما میخوایم مذاکره کنیم، آقای سلیمانی نمیذاره، ما میخوایم فلان کار کنیم، ایشون نمیذاره. خدا لعنت کنه با بانیش که اونجا این کدها رو میدادن و همین ملعون دستور ترورش رو داد و ایشون شهید شدن. بگذاریم زمان شهادتشون دوباره اوج گرفت، کار محور مقاومت تمومه. بعدش هی دوباره میگفتن یمن داره نمیدونم کارش تمومه. اون موقع البته یمن تحت فشار شدید بود، محاصره بود،
همین ظریف نذاشت کشتی مثلا تدارکات بره اونجا همون اوایل محاصره رو بشکنه، اصلا 8 سال جنگ طولانی نشه. همین آقای ظریف. در حال مردم اذیت شده بودن، ریخته بودن تو فضای مجازی، میگفتن آقا یمنی ها دارن علف میخورن، بیچاره کارشون تمومه و محور مقاومت داره مردم به کشتن میره. همین حرفا رو مطرح میکردن سالیان سال. اصلا ما جرئت نداشتیم حرف بزنیم. یعنی این که میگم ما، یعنی من و افرادی که مثل من مثلا مستقل داشتن صحبت میکردن، اونی که حالا کارش این بود رسانه‌ای بود براش مهم نبود چی بهش میگن، اما افراد مستقل مثلا اون موقع ما تو اینستاگرام تازه داشتیم پیج می‌زدیم یا پیجمون فعال شده بود، این حساب می‌بست، نمیدونم می‌ریختن حجم می‌آوردن به پست هامون، پیج ها رو می‌بستن. فضایی به شدت شدیدی بود. بعد درگیری‌ها، آشوبای 88 بود، بنزین بود، چیزایی. بعدش تا سال 1401 که حالا نزدیک میشیم و خصوصا بعد شهادت شهید سلیمانی دیگه حجم زیادتر شده بود و 7 اکتبر که آغاز شد دوباره این حجم‌ها شدید شد. هر روز میگفتن کار محور مقاومت تمومه، هر روز میگفتن ضعیفه و تا به امروز که این آتش بس برقرار شده و این ادامه خواهد داشت. یعنی دوستان سه تا چیز همیشه در فضای مجازی ایران هست. یکی این که ایران ضعیف شده، محور مقاومت داره نابود میشه. یکی دوم این که ایران داره سرش کلاه میذارن، نمیدونم فلان کریدور رو دارن میزنن، فلان نصیر رو دارن میکشن، ایران سرش کلاه رفته. سومین چیز اینه که اگر میخواین تمام مشکلاتتون حل شه باید برید تسلیم بشید به آمریکا و اسرائیل، تسلیم بشید و برید مذاکره کنید. این حجمی که من خدمتتون میگم اصلا قابل تصور نیست. افرادی که دلسوز بودن موهای سرشون سفید میشد. اینقدر اینها روی مردم اثرگذاری میکردن، مردم نگران بودن. اونایی که دلواپس بودن، دلواپس مملکتشون، ملتشون. طرف اصلا سیاسی نبود، خانه‌دار بود مثلا، یا شغلش یه شغل آزاد بود. گوشیشو که نگاه میکرد 50 تا کانال از صبح تا شب اخبار منفی میومد. بعد از فرمان آتش به اختیار رهبری یک کمی فضا بهتر شد وقتی که یمن، یعنی در دولت شهید رئیسی، یمن آتش بس انجام شد، عربستان اومد تسلیم مقاومت شد یا کوتاه اومد، اون پیمان ها بسته شد و بعدش یه مقداری یمنی ها قدرت گرفتن، این چرخ فضا برگشت اصلا. و با این حال، با اینکه اون یمنی که از اون فاجعه به شدت خطرناک عبور کرد و روز به روزش قوی تر میشد، بازم میگفتن کار تمومه. این چرخه ادامه پیدا کرد. 2 سال گذشته رو خودتون خبر دارید، هر روز همین حرف تکرار میشد و سر هر مسئله چه خوب چه بد، چه پایین چه بالا، این تکرار میشه و امروز همین داره بازم ادامه پیدا میکنه. اما اگر انسانی باشید که یک مقداری بخواد منصفانه بررسی کنید، دیگه شما نباید به این لحظه‌ای قدرت یا ضعف محور مقاومت رو بررسی کنید یا ایران رو بررسی کنید. دوستان، ایران و یارانش در محور مقاومت، خود ایران ساختارش بعد از انقلاب تا سال 2000 هیچ بذارید کنار، بعد از اون یعنی ما تا سال 2000 عملاً داشتیم محیط جنگ کشور ترمیم می‌کردیم، امنیت داخلی کشور می‌آوردیم، بخشی از صنعت داشتیم رشد می‌دادیم، بخش صنعت موشکی داشتیم پیشرفت می‌دادیم. بعد از سال 2000 که آمریکایی‌ها وارد منطقه ما شدن، ما مجبور شدیم در مقابل آمریکایی‌ها رقابت‌های ایجاد بشه، تقابل‌های ایجاد بشه، هسته‌های اون در گروه‌های مقاومت عراقی شکل گرفت. از اونجا به بعد ایران مجبور شد بیاد در مقابلش بیسته و یعنی خاورمیانه جدید رقم زده میشد. خب از زمان 2003 به این بر شما نگاه کنید، به شرطی که اون شرط حیاتی رو رعایت کرده باشه، لحظه‌ای نگاه نکنید، برآیند بازه زمانی داشته باشید، بگید مثلا ظرف 5 سال ایران با این فاکتورها ضعیف شده یا قوی شده. اینو اگر شما نگاه کنید، هر بازه‌ای که شما در نظر بگیرید بیشتر از 1 سال 1 سال و نیم باشه، می‌بینید که ایران رشد داشته، محور مقاومت قوی شده. محور مقاومتی که از پیدایش اون از چندین ارتش یا بشه گفت حالا ارتش که نه، چندین گروه مختلفی سپاه قدس ایجاد شد، در عراق گروه‌های مختلف شکل گرفت، بعد رفتیم سمت بسیج عمومی و حالا هشت شعبی و بعد در سوریه و جاهای دیگه. این محور مقاومت از روز اول به اینجا رسیده که امروز بخش عمده‌ای از ترانزیت اقتصادی جهان که از غرب به شرق داره بیاد در باب‌المندب، در مدیترانه و خلیج فارس داره کنترل میکنه. یمنی که میگفتن هیچی نیست، ضعیف، خاک میخوره، علف دارن میخورن بندگون خدا یا هیچی نابود شدن، امروز آمریکا ابرقدرت دنیا، هژمون دنیا، اومده باش داره میجنگه. ظرف کمتر از 2 ماه کوتاه میاد، مجبور میشه آتش بس امضا کنه، فرار کنه بره. ناوگان آمریکا مورد هدف قرار میگیره. یه موقعی ما ایرانی ها تنها کسایی بودیم که پایگاه آمریکایی رو هدف قرار دادیم. بعد از جنگ جهانی دوم به صورت رسمی اومدیم پایگاه آمریکایی رو هدف قرار دادیم و جواب دادیم. پیش از اون که حالا بسان در یک جنگ رسمی باشه، یعنی
جنگ تمام عیار نبود، مثل همین جنگ 12 روزه نبود، قبل از اون بود. خب این اتفاقات در همه جای دنیا قفله، این مقاومت در همه جای دنیا قفله. معلومه که اینها تمام تلاش رسانه‌ایشون رو میذارن که مردم ایران، مردم منطقه این مقاومت باور نداشته باشن. اگر باور کنن کار اینها تمامه. همین الان شما ببینید در همین 2 سال اخیر روند کاملا تغییر کرده. الان دیگه مردم دنیا بخش زیادشون، اونهایی که مستقل هستن، دیگه باور دارن که تنها راه مقابله با این اتفاقات فجایعی که داره میفته علیه انسان‌ها مقاومته و به ایران نزدیک شدن. در داخل ایران اینها مجبورن بیان تزریق کنن که ایران شکست خورده، محور مقاومت شکست خورده و دلیلی هم ندارن مگر اتفاقات موضوعی. یعنی در یک بازه زمانی لحظه‌ای میگن آقا مثلا سوریه شکست خورده، ما ضعیف شدیم، بعد کار تمومه. خب ما قبول داریم سوریه شکست خوردیم، سیاست‌هامون اونجا جواب نداد به هر دلیل، حالا اجباری یا ضعف و کمکاری خودمون عقب نشینی کردیم، اینجا ما ضعیف بودیم، قدرت محور مقاومت کاهش پیدا کرد. آیا این به معنی شکست کل محور مقاومت؟ خیر، اینجا رو میان بهتون دروغ میگن. در هر جنگی شما بالا دارید پایین دارید. در همین آتش‌بس غزه اگر نگاه کنید ببینید بانی آتش‌بس کی بود؟ محور مقاومت که نبود که. اسرائیل و آمریکا اصرار داشتن که بیاین آتش‌بس رو امضا کنین، بعد از 2 سال درگیری که به هیچ جا نرسیدن، به هیچ هدفی نرسیدن، مجبور شدن بیان آتش‌بس امضا کنین که اسرا رو بدید. بنابراین یک سری دلایل عرض کردن در تحلیل‌های قبلی. مقاومت میدونه اگر اسرا رو بده این جنگ ادامه پیدا میکنه، اما بنا به دلایلی که حالا نمیخوام دوباره اونها رو تکرار کنم، برین تحلیل هاشو بخونید، به این نتیجه رسیده بود که الان بهترین موقع است که نصرا خارج بشن، اگر نیاز باشه عملیات های دیگری تکرار بشه مثل 7 اکتبر دیگر. با وجود این نصرا اون عملیات موضوعیت پیدا نمیکنه. دوستان دقت داشته باشید، همه چیز رو نمیشه بیان کرد پشت این تریبون یا هر جای دیگه. شما دقت کنید اگر اسرا آزاد نمی‌شدن، حالا هر اتفاقی می‌افتاد، مقاومت یه عملیات دیگه انجام میداد، اصلاً کارش توجیه نداشت. چرا؟ چون میگفتن شما روز اول گفتید ما 7 اکتبر رو آغاز کردیم که زندانیای ما آزاد بشن. حالا شما این اسرا رو داشتید دیگه، نیازی به اسیر جدید نداشتید. اگر قرار بود با اینها امتیاز بگیرید خب میگیرید دیگه، چرا رفتید سراغ اسیر جدید؟ حالا هر وحشیگری هم که دشمنت داشته باشه شما دیگه نباید میرفتی، چون این کار باعث میشه اون توجیه پذیر باشه رفتارش. یکی از دلایل منطقی اسرا آزاد شد این بود. یکی دیگه از دلایلش بود که تاثیر اسرا دیگه کاری نداشت، یعنی کارایی نداشت. چرا؟ چون هر کاری اینها میخواستن انجام داده بودن، یعنی محور مقاومت. اسرائیل دیگه اومد قشنگ اعلام کرد که آقا من پروژه هانیوال یا اون چیز کشتن اتباع خودم هم اجرا میکنم که اسیر دست مقاومت نیفته. حالا اسرا هم که داری شروع میکنن همه جا رو زدن که اینها زنده بیرون نیان. یعنی مقاومت احساس کرد که زنده این اسرا بسیار هزینه بیشتری برای اسرائیل خواهد داشت تا مرده اینها، چون اون شروع میکرد زدن، ادامه میداد بمبارانو برای کشتن اسرا و هزینه نگهداری اینها زیاد. حالا دلایلش طولانی من اونجا تحلیل گفتم. مهمترینش همین نکته‌ای که عرض کردم، عملیات های دیگر توجیه پذیر نبود. و از طرف دیگه عرض کردم لحظه‌ای نباید نگاه کنید، خود اسرائیل و آمریکا یه آتش‌بس رو پیشنهاد دادن و اگر اسرائیل داره میاد آتش‌بس رو نقض میکنه و اونم بخشی از اسرائیل، یعنی مشخصه کاملا ارتش اسرائیل وسط نیامده، اینها چینش موضوعی داشتن در اطراف لبنان و مرز سوریه، ارتش اسرائیل رفت به این سمت‌ها که حتی برخی از کارشناسا میگن اینها میخواد به لبنان حمله کنه. خب حالا اگر مقاومت فلسطین الان بخواد واکنش نشون بده، دوباره اون چینش موضوعی برمیگرده به سمت غزه، اون بخشی که از جمله نتانیاهو که برای که دادگاه نره، همین الان هم اخیراً 2 روز هم 2 بار احضار شده بوده به بهانه همین درگیری ها که سر یکی از جنازه اسرا بوده، گفته من دادگاه رو لغو میکنم نمیام، وکیلش گفته بوده. سر این موضوع دوباره میاد درگیری آغاز میشه و چیز خاصی فعلا نداره، یعنی بازی میفته دوباره در دست اینها. محور مقاومت دنبال این بود که بازی رو از این حالت خارج کنه، چون دیگه یک روند یه طرفه شده بود دیگه. همه دنیا دیدن این هر کاری بخواد داره میکنه که اصلا جلوشو نمیگیره. اون مظلومیت مردم فلسطین و مقاومت برای همه دنیا مشخص شده و تنفر مقابلش هم همینجور. حالا وقت بازی جدیده، اینجاست که میان اسرا تحویل داده میشن، آماده میشن برای بازی جدید. این که حالا مقاومت چرا جواب نمیده دلایل زیادی داره که 2-3 تاشو گفتم. یکی از دلایلش اینه که در یمن بعد از 1100 حمله‌ای که آمریکا و اسرائیل در این مدت داشتن که یمنی‌ها با موشک و پهپاد به اسرائیل حمله نکنن، با این حال همین حمله رو ادامه دادن و نشون دادن که این کار ادامه پیدا میکنه. خب
با این سطح حمله در روزهای اخیر دیگه دیدید فرودگاه بسته میشد، فلان میشد، اما از یک جایی به بعد دیگه نتانیاهو اعلام کرد به اسرائیلیا که آقا ما کاری نمیتونیم انجام بدیم، یمنی‌ها میزنن، شما باید کنار بیاید با این موضوع، ما حمله میکنیم اونها میزنن، راهی دیگه نداریم، باید انقدر بریم که یک کوتاه بیاد. خب یمن میخواد بره وارد یک سطح دیگری بشه درگیری ها، یعنی محور مقاومت یک محور پویای، ما قرار نیست درگیر دشمن نیابتی آمریکا به اسم اسرائیل بشیم. این که قبلا عرض کردم اسرائیل موجودیتش مستقل نیست و به صورت نیابتی برای آمریکا میجنگه، بابت همین موضوع بود. اخیراً اندیشکده رند البته میشه به ترامپ پیشنهاد داده که آقا تو با چین دیگه کوتاه بیا. قبلا همین اندیشکده در سال 2016 و بعدش گفته باید بری با چین تا قبل از سال 2026 بجنگی، اگر نجنگی چینی ها در منطقه، دقت کنید، در منطقه‌ای که هستن مثل دریای چین جنوبی، قاره آسیا، قدرت نظامیشون بیشتر از آمریکا میشه، اثرگذاریشون بیشتر میشه. تا 2026 آمریکا باید بره جلوشو بگیره. اینجا اگر بیشتر شد، سری بعدی در دریاها باید مقابل چین بیسته که آمریکا توانایی این کارو نداره. ترامپ اومد جنگ اقتصادی رو انداخت، تعرفه رو انداخت، هر کاری کرد، چینی ها کوتاه نیومدن و این نشون داد که میخوان بیستن. و همین اندیشکده دوباره پیشنهاد داد که فعلا کوتاه بیا، فعلا با چین نجنگ، بیا عقب. بعد ترامپ رفت اونجا، یه مباحثی هم مطرح شد که آقا ما دوستیم برادریم، جنگ اقتصادی فعلا میذاریم کنار، این موقته. این یعنی اینکه آمریکا مجبوری بیا روی دو تا جبهه تمرکز کنه، یکی جبهه اوکراین، یکی جبهه محور مقاومت که همین اسرائیل است. از اون طرف اسنادی منتشر شده که یهودیان ثروتمند داخل آمریکا قبل از این انتخابات اخیر رفتن با ترامپ بستن، گفتن ما پول هنگفتی بهت میدیم بابت استعداد انتخاباتی و تو وظیفه داری بری سراغ کرانه باختری، نوار غزه رو بذار. صحبتی ازش نبوده، یعنی اون موقع وقتی یهودی‌ها با اینکه اوج جنگ فلسطین و اسرائیل بود، اینها میگفتن نوار غزه چون حماس هست، حالا این البته چیز پیش برداشت خودم، اونجا ما نمیتونیم پیروزی، باید بریم سراغ کرانه باختری، چون اگر کرانه باختری اینها بتونن حذفش کنن عملاً اتفاقات بزرگی میفته. حالا اینو تحلیلش چی بذارین جدا بهتون میگم. و ترامپ قبول کرده بود همه جوره با اینها راه بیاد، با نتانیاهو همه جوره همکاری کنه. 1 سال به نتانیاهو پیام داد، زمان داد که هر کاری میخوای بکن، نتونست و این آتش بس بعد از 1 سال بسته شد. خب حالا محور مقاومت باید آماده شه برای درگیری های گسترده مرحله بعدی که آمریکا در منطقه آسیا، جنوب آسیا، اقیانوس هند و اطراف قاره آفریقا اینها رو قرار رقم بزنه. محورش غرب مجبور این کار انجام بده. چرا؟ چون تو مرحله اول در درگیری های مرحله اول شکست خورد. اینها اومده بودن طرح خاورمیانه جدید خودشون آغاز کنن به بهانه‌ای که اسرائیل درگیر شده، سوریه سقوط میکنه و بعد عراق و بعد حالا یمن و ایران. تا سوریه اومدن جلو، اونم نه با نظامیگری، با اون بخشی که اطلاعات دستگاه انگلیس اومد وسط، اینها رو خرید، با 1000 تا حیله‌گری اینها رو در سوریه شکست دادن. یعنی دولت بشار اسد سقوط کرد و سوریه آزاد شد، به قول خودشون در دست تروریست هایی که امروز هم اینها دامن خودشون رو گرفته. یعنی الان ترکیه درگیر، اردن درگیر، عربستان، عراق درگیرن. خب و اینها نتونستن نقشه رو به سمت عراق و حالا یمن پیش ببرن تا امروز. در مورد ایران هم که دیدید حمله کردن با تمام قوا، با همه وجود نتونستن پیروز بشن. حالا مجبورن برن سراغ طرح فرامنطقی. طرح فرامنطقی چیه؟ اینه که جبهه‌های جنگ رو دورتر از منطقه‌ای که الان محور مقاومت درگیری مستقیم داره بچینید. این جبهه‌های جنگ یک سری تحولاتی رو ایجاد میکنه به صورت سلسله‌وار، به صورت پی در پی، که این تحولات به داخل منطقه غرب آسیا یا خاورمیانه کشیده میشه. وقتی این تحولات وارد منطقه شد، ناامنی، قحطی، گرسنگی، جنگ وارد منطقه میشه. خب برای که این اتفاق رقم بخوره باید قاره آفریقا اول وارد یک جنگ منطقه‌ای بشه، یعنی شمال آفریقا و حتی مصر درگیری ایجاد بشه، اینجوری بگم بهتره. یا اینجا باید درگیری بشه، چون این ور که دریاست، اون ور که عربستان زیرش دریاست، اون ورم شمالش یا کجا، یا شمال منطقه خاورمیانه که میشه قفقاز، یا قفقاز، اونم یک تحلیل جداگانه داره، اینو من حتما براتون جدا میگم. اونجا باید درگیری انجام بشه و ترکیه باید نقش ویژه ایفا کنه این وسط، که من خدمت دوستان عرض کردم در کانال تلگرامی، اگر عضو نیستید حتما برید عضو بشید. اونجا گفتم که البته کانال ایتا هم داریم، روبیکا هم داریم برای دوستانی که حالا به فیلتر شکن دسترسی ندارن.
برین کانال ایتای شهر خورشید عضو بشید یا روبیکا. اونجا عرض کردم خدمت دوستان که آقا به زودی خط ترک استریم زده میشه. خیلی ها از دوستانم مخالف بودن، خیلی از دوستان کارشناس پیام دادن آقا اینجوری نیست و نگید و این پیش بینی اشتباه در میاد. گفتم آقا حالا شما ببین دیگه، ببین توی مدتی خواهید دید این خط زده میشه توسط آمریکا، به سرنوشت نورد استریم آلمان دچار خواهد شد و اونجا ترکیه مجبور میشه در قفقاز بازیگری کنه. چرا؟ چون دو منطقه شمال و جنوب و منطقه شرق خاورمیانه که میشه مرز چین و هند و پاکستان، اون قسمت ها اینجا باید در مرحله دوم بحرانی بشه. و البته آبهای این مناطق، یعنی آبهای اطراف خاورمیانه یا غرب آسیا، این بحرانی شدن فضا میطلبه که محور مقاومت خودش از قبل آماده کنه. یعنی الان یمنی ها، عراقی ها و جاهای دیگه، حتی حزب الله لبنان، اگر برای جنگ با اسرائیل آماده شده بودن، تا حالا خودشون رو تجهیز کرده بودن، برنامه ریزی کرده بودن و تو این 2 سال دیگه با تمام محور غرب، با تمام هژمون غرب جنگیدن، انصافا هم موفق بودن. با اینکه هزینه های بسیار زیادی داشتیم، انصافا موفق بودن. موفقیتشون اینه که دشمن به اهدافش نرسید. ما با ناتو، کل ناتو، کشورهای عربی، ترکیه، کشورهای آسیایی، حتی کشورهای اروپایی، همه داشتیم می‌جنگیدیم. محور مقاومت با همه اینها داشت می‌جنگید. یعنی اسرائیل وقتی به ایران حمله کرد به عنوان آخرین شانسی که می‌خواست حمله به قولن انتحاری داشته باشه که بتونه خودش رو نجات بده، که این جنگ‌های محور مقاومت رو به یک پایانی برسونه که به قول خودش پیروز بشه، با همه توانش، با همه ساختارهایی که دستگاه‌های اطلاعاتی کشورهای دیگه داشتن وارد شد، اما بیشتر از 5 روز 4 روز نتونست کار اونجوری که میخواد جلو ببره و بعد شروع کرد التماس برای آتش بس. اینها دیگه تو این منطقه کاری نمیتونن کنن. این داستان‌هایی که میگن نمیدونم خاورمیانه جدید داره رقم میخوره، اینها رو بذارید کنار. فعلا با این شرایط اتفاقی نمیفته، اما سرعت اتفاقات دنیا بسیار شدیده. یعنی اگر محور مقاومت به رهبری ایران شروع نکنه آماده شه برای مرحله دوم، مطمئن باشید که ممکنه ضربات اینجا شدیدتر از قبل ما داشته باشیم. چرا؟ چون مرحله دوم به مراتب سنگین‌تر از مرحله اولی و اینجاست که یمن وقت میخواد آماده شه، حزب الله لبنان وقت میخواد، عراق وقت میخواد، سودان وقت میخواد، جاهای دیگه در آفریقا ایرانی‌ها نیاز دارن که یک زمانی باشه برای که ساختارهای جدیدشون رو بچینن. اینها نه که الان بشینن، آمادن. باید بالاخره ساختاری که قبلا بوده برای مقابله با اسرائیل تغییر پیدا کنه به یک ساختار فرامنطقه‌ای. حالا این بحثش خیلی مفصله، خیلی هم تخصصی، حوصله سر میبره. اما اینو بدونید، این که دیگه بخش داخلی تموم شده و شما در هر بازه‌ای که بیاد نگاه کنید، بازه زمانی، می‌بینید محور مقاومت و ایران، اصلا کل ایران به عنوان یک هژمونی که تازه احیا شده و کشوری که در سال 2001 ایران بوده، یک کشوری بود تازه چند تا موشک داشته اون موقع، نسبت به امروز در هر بازه زمانی بگیرید می‌بینید ایران و یارانش در محور مقاومت، چه زمانی که اینها بودن چه فقط ایران بود، قوی‌تر شده و ضعیف که نشده. چی کل این محور رو که نگاه کنید یه نموداری است به صورت تبانی داره میره بالا، یعنی به صورت خطی هم رشد نمیکنه. هر چقدر میره جلو سرعت رشدش بیشتر میشه. هژمون ایران 5 سال دیگه به یک قدرت فرامنطقه‌ای که چه هست، یک هژمون در سطح 4-5 هژمون بین‌المللی دنیا خواهد رسید که در سراسر دنیا اثرگذاری خواهد داشت. نه که الان ما در منطقه خودمون اندازه هژمون ها تاثیرگذاری داریم، اون هیچی، رسیدیم بهش. الان ما میتونیم بگیم تو منطقه ما چه اتفاقی بیفته چه اتفاقی نیفته، اما 4-5 سال دیگه با برنامه‌ریزی ردیفی که الان دارن انجام میدن، درستی که الان داره انجام میشه، انشالله با حضور رهبری و ادامه رهبری ایشون ما به یک قدرت فرامنطقی و هژمون جهانی تبدیل میشیم. این اصلا تعارف نیست. با اینکه مشکلات اقتصادی داریم، با اینکه ضعف‌های نظامی زیادی داریم، همه سر جای خودش، ما با همین ضعف‌ها، با همین کارشکنی‌ها، با همین نفوذی‌ها از یک کشوری که هیچ چیزی نداشت بعد از جنگ، امروز به یک هژمون منطقه‌ای رسیدیم که در سطح جهانی اثرگذاری داره. گفتیم اینجا باید تحریم بشه، شد. یمنی‌ها یارانو تحریم کردن. گفتیم اینجا فلان کنیم، شد. قطعاً محور مقاومت بدون ایران هیچ چیزی نیست، نداشت. یعنی هر چیزی هم که امروز داره غیر از حالا اراده و یارایی که داره اون سر جای خودش، از نظر تسلیحات، تجهیزات، نقشه‌ها همه توسط ایران داره ساپورت میشه. و الان هدف ایران اینه که این مرکزیت رو تغییر بده و دیگه اگر فردا روزی هر بخش محور مقاومت تبدیل به یک ایران کوچک قوی باشه که همه اونها حالا از ایران بزرگ دستور میگیرن و فرمانهاش اجرا میکنن. این هدف بعدمونه.
ما یا محور مقاومت یا ایران، هجمان ایران اینجوری بگم بهتره، برای مرحله بعدی آماده داریم میشیم. این آتش بسی که الان اسرائیل سعی میکنه نقضش کنه بابت اینه که شما رو دوباره همینجا گرفتار کنه. طرح 6 ماه آینده تا 1 سال آینده که این آمریکا از چین فاصله میگیره خیلی مهمه. سعی میکنه از دور ضربه بزنه که چین رو بتونه منزوی کنه، ایران رو بتونه منزوی کنه، روسیه رو همینجور، و بعد اینها رو درگیر دشمنان نیابتی جدیدی کنه. و الان چون نمیتونه در خود منطقه اثرگذاری سابقه داشته، مجبوره بره یک قدم عقب‌تر. اینجاست که میبینید حالا کریدوری بین پاکستان، ایران و ترکیه به اروپا داره شکل میگیره. و اون چیزی که اینها میگفتن عرب مت هست، فردا پیمان ابراهام یا ابراهیم بر اساس این کریدور عرب مت که از هند شروع میشه میاد میرسه به اسرائیل، از اعراب رد میشه، باعث صلح در منطقه و تثبیت اسرائیل میشه، همه برباد رفت. و عملا راه برای کریدور راه ابریشم جدید داره باز میشه. همه اینو میدونن که ایران مشکلات اقتصادیش، اگر این غربگرا بازیاشو بذاری کنار و اون افرادی که صبح تا شب دنبال غربگرایی هستن، غرب زده هستن و سعی میکنن شرقو بزنن، اینها برن محاکمه بشن و اینها پاسخگو باشن، قطعا مشکلات اقتصادی ما با این طرح‌های جدید تا حد زیادی بهبود پیدا میکنه. نمیگم حل میشه، بهبود پیدا میکنه. ما وارد دوره جنگ‌های منطقه‌ای شدیم الان دوستان، و الان اینها میخوان اون شعاع درگیری رو گسترش بدن. خب تبعات بسیار زیاد داره. نیاز داره ایران به نوعی با روسیه و چین پیمان‌های اقتصادی و امنیتی ببنده برای تأمین غذای خودش، برای تأمین امنیت یاران خودش. مثلا ما الان در ونزوئلا بحران داریم. خب روسیه باید بتونه بیاد اونجا نیرو پیاده کنه، چی بشه جلوی هزینه دادن تنهای ایران رو بگیره. چرا ایران باید اونجا تنها هزینه بده در مقابل آمریکا؟ اگر ونزوئلا باقی بمونه، خب اون نفت دست آمریکا نمیفته و عملا چین و روسیه خیلی امتیازات زیادی از این شکست آمریکا به دست میارن. اینها باید بیان هزینه بدن. دیگه بحث استقلال ایران مطرح نیست. ایران مستقل شد، تمام رفت. هیچ حرفی در استقلال ایران امروز مطرح نیست، بلکه الان بحث اینه که اینها کشورهایی که متحد ما هستن باید بیان هزینه این ادامه نبرد ایران با کشور آمریکا و هژمان آمریکا و هژمان غرب رو بپردازن. نه اینکه بگیم آقا اینها دارن میگن ما دیگه مستقل نیستیم. خیر، ما مستقل هستیم، هزینه رو باید اینها بگیریم. مفتی که نباید صاحب بشن دیگه. تا الان اگر ما هزینه میکردیم چون مجبور بودیم، باید قوی میشدیم، بس تموم شد. الان قوی شدیم، از خودمون تونستیم دفاع کنیم. هم دیدن در مقابل 3 کشور هسته‌ای در 1 سال گذشته ما جنگیدیم، پاسخ موشکی هم دادیم و اونها رو مجبور به آتش بس کردیم. خب حالا اینها چین و روسیه باید بیان هزینه کنن در ونزوئلا، در سودان، در جاهای مختلف. حالا نمیخوام اسمشو بیارم. و ایران هم قرار نیست همش هزینه کنه. اینجا باید اون پیمان ها بسته شه. وظیفه غربگراها اینه که جلوی اینو بگیرن. و الان میبینید سیاست‌گذاری هایی که در محور مقاومت در بخش آتش بس قراره انجام شه در همین راستاست. یعنی محور مقاومت میخواد سعی کنه این تحولات، تغییرات رو بپذیره اول و آماده شه برای جنگ‌های منطقه‌ای. نباید خودش رو دوباره درگیر یک دشمن نیابتی کنه. دشمن اصلیش آمریکاست. حالا امیدوارم که تونسته باشم تو این تحلیل اینو موضوع رو بتونم مطرح کنم، چون بیشتر از این اگه بخوام توضیح بدم طولانی میشه. اگر دیدید توضیحات کافی نیست در این بخش، تو بخش نظرات حتما سوالاتتون رو بنویسید. من بیشترین سوالایی که اونجا مطرح میشه ظرف 3 4 5 سوال اول سعی میکنم تو یک تحلیلی بیان کنم. پس نگاه کنید، اگر سوالتون بود اون سوالو لایک کنید که من ببینم کدوم سوال بیشتر لایک خورده. پیشنهاد میکنم حتما تحلیل‌های گذشته رو ببینید دوستان. متاسفانه کانال اون بازدهی خودش رو داره کم میشه، یه مقدارم به خاطر کمکاری ماست. البته دوستان بودن پای کار. اگر مایل هستید از ما حمایت کنید، لینک پیپل در بخش توضیحات هست، شماره کارت هست، از اونجا میتونید حمایت داشته باشین. و حتما بازم پیشنهاد میکنم عضو کانال تلگرام ما بشین. این ویدیو هم لایک کنید، به دوستانتون معرفی کنید. یا علی، خداحافظ.